مهره خاردار واسه صابای سنگین که وزن زیادی دارن بهتره که پیچ مهره بشه. پیچ آلن و مهره خاردار. مهره خاردار هم اینطوری سوراخاشو میزنیم و با پیچ میاد میره توی گوشت اندیه. خیلی محکم تر میشه، اما خب اگه درست نصب نشه بعد اینکه صابون میبندین باز شه مصیبت باز کردنش دیگه. این از اجازه بده من اینو بگیرم.